به نام خدا. به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. سال نو رو خدمت شما عزیزان تبریک عرض می کنم. با جلسه دهم از دوره نقش خوانی پست‌ها و نیروگاه‌های برق در خدمت شما هستم. با نقشه PSLD یک بانک ترانسفورمری 500 MVA در خدمت شما عزیزان هستم. ترانس 400 کیلوولت به 132 و سیمپیچ سومش هم سیمپیچ 20 کیلوولت هست که برای تغذیه داخلی استفاده شده. سینگل لاین این نقشه رو من قبلا توضیح دادم. اگر علاقمند هستید میتونید همین الان از گوشه سمت راست تصویر لینکی که میاد برید و سینگل لاین این پست رو مشاهده بکنید. حفاظت های اصلی و پشتیبان یک ترانسفورماتور همیشه یکی از سوالات اصلی هم آزمون های برق هست و هم سوالات رایجی هست که اکثر مهندسین برق با گرایش قدرت میپرسند. من سمت 400 کیلوولتش رو توضیح میدم و همچنین سمت 132 میایم و یک نگاهی میندازیم. CT هاش رو با هم دیگه چک میکنیم و PT که روی اون هست، یا به طور دقیق تر CVT. 4 تا CT روی این به ترانسفورماتوری در سمت 400 کیلوولت هست. خب خیلی واضح هست که وقتی میگیم ترانسفورماتور ما به دنبال حفاظت دیفرانسیل هستیم. قطعا میخوایم اندازه گیری روش انجام بدیم، قطعا میخوایم خطاهای اوورکارنت و ارتفالت رو ببینیم. به همین خاطر 4 تا CT برای سمت 400 کیلوولت این ترانسفورماتور طراح در نظر گرفته که یک CT با 2 تا CT با کلاس X هست، یک CT اندازه‌گیری 2 FS5 هست و بردن 15 ولت آمپر به انضمام یک CT کلاس 5P20. اگر بخوایم تابلوها رو ابتداً بگیم و بعد ببینیم کدوم حفاظت ها در داخل چه تابلوهایی قرار گرفته و کدوم حفاظت ساب 1 هست یا حفاظت اصلی و کدوم حفاظت ساب 2 یا حفاظت پشتیبان هست. ابتداً CT ها در داخل تابلوی LCC بی 305 اومدن و تسپونتاش قرار گرفته. مشاهده می‌فرمایید CT های حفاظتی. CT اندازه‌گیری اومده در داخل تابلوی LCC، تابلوی لوکال کنترل کابینت، و رفته روی یک کنتور به نام کنتور EMI 90. این کنتورها قبلا توضیح دادم توی ویدیوهای قبلی و در داخل این هم یک کنتور پلاس Q2 هست که کنتور MK6E در داخلش هست. به عبارتی کنتور MK6E در داخل تابلوی پلاس Q2 هست که با خطچین نشون داده شده و معناش این هست که در داخل تابلوی LCC نیست. اما این CT کلاس 2 FS5 CT اندازه‌گیری هست که خروجیش رو آورده داده به تابلوی Q2 و همچنین به تابلوی LCC که کنتور EMI 90 در داخلش قرار داره. و برای اندازه گیری خب میدونید که هم ما نیاز به ولتاژ داریم هم نیاز به جریان داریم. جریان رو که توضیح دادم در پایین، هم خروجی CVT ترانس ولتاژ خازنی یکی از خروجیاش اومده به کنتور MK6E و یکی دیگهش هم رفته به کنتور EMI 90 که قبل از اون هم مینیاتوریای اینها قرار داده شده. مینیاتوریاش رو میتونید توی تابلوی LCC ببینید. اما بحث خیلی مهمتر توی نقشه های Protection Single Line Diagram یا PSLD حفاظت های موجود بر روی ترانس هستن. در سمت 400 کیلوولت خدمت شما قبلا هم توضیح دادم که ما توی تمام بی ها نیاز داریم که یک بی کنترل یونیتی داشته باشیم که همین ریلی هست که اینجا توی تابلوی C05 پلاس R14
که حفاظت‌های اصلی توش قرار دارن. حفاظت‌های پشتیبان هم توی C05 R15 هستن. در حقیقت حفاظت باسبار پروتکشن توی حفاظت‌های اصلی قرار داده شده. خروجی این قبلا هم خدمتون توضیح دادم، الان هم اگر بریم پایین‌تر می‌بینید که 87B از بی C05 رفته نهایتاً به باسبار پروتکشن که نقشش رو الان نگاه میکنیم. شماره رله رو هم ببینید 7SS523 و کد انسی 87B هستش که ما میریم اینجا. اگر دقت کنید این به C05 پلاس R14 هست که همون رله‌ای که الان با هم دیگه دیدیم با فیبر نوری خروجیش میره روی باسبار پروتکشن 87B که اینجا مشاهده میفرمایید. یعنی باید کلیه بیها خروجی هاشون بیان و منتهی بشن به در حقیقت باسبار پروتکشن. حفاظت هایی که در حقیقت برای ساب یک ترانس در سمت 400 کیلوولت در نظر گرفته شده حفاظت های مکانیکی هستند که در اینجا مشاهده می‌فرمایید. خب قطعاً باید توی حفاظت های اصلی ترانس ما حفاظت دیفرانسیل رو هم داشته باشیم. میایم پایین‌تر، اگر پایین‌تر بیاید توی همین نقشه مشاهده می‌فرمایید که حفاظت دیفرانسیل یا 87T این ترانسفورماتور قرار داده شده به علاوه حفاظت 87NH و 87NL حفاظت های REF یا Restricted Earth Fault هستند که NH به معنی این هست که REF سمت های ولتیج یا 400 کیلوولت هست و NL هم REF سمت 132 کیلوولت یا لو ولتیج این ترانسفورماتور هست. ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر هم توی این رله 7UT63 قرار داده شده. ورودی هایی که داره میگیره ببینید، یکی خروجی این CT اولی هست که با کلاس X در نظر گرفته شده. خروجی این CT داده میشه برای این حفاظت دیفرانسیل. قطعا باید در سمت مقابل سمت 132 هم ما همین رو داشته باشیم، باز یک CT کلاس X برای این حفاظت دیفرانسیل در نظر گرفته شده، اومده روی همین رلی که الان داشتیم با هم دیگه بررسی میکردیم 7UT63. و عرض شود که برای REF هم از CT هایی که روی 0 چه سمت 400 و چه سمت 132 نصب شدن، این دوتا، این خط رو دقت بفرمایید و این یکی برای حفاظت های REF به عنوان ورودی های جریانی این رله جریانی حفاظت دیفرانسیل در نظر گرفته شده و یکی هم ارتباطی با تابلوی J102 پلاس S7 هست که مربوط به 20 کیلوولت هست. یک ورودی دیگه اینجا هست که از CVT سمت 132 کیلوولت گرفته. پس متوجه شدیم که برای این رله که حفاظت اصلیش حفاظت دیفرانسیل و REF دو سمت ترانسفورماتور هست، ما نیازمند این هستیم که یک CT سمت 400 کیلوولت، یک CT سمت 132 کیلوولت از کلاس X داشته باشیم و به این رله بدیم و همچنین CT هایی روی نول سمت 400 و 132 که اینجا نشونتون دادم، این نول سمت 400 هست و این هم نول، زوم میکنم، این CT هایی هست که روی نول سمت 132 نصب شده اینها، و بالایی ها هم CT هایی هستن که روی نول مشترک سمت 400 کیلوولت این بانک ترانسفورماتوری نصب شدن.
و به حضور شما عرض کنم که مهمترین حفاظتمون هم همین هست که عرض کردم و بعد از اون حفاظت‌های مهم در واقع حفاظت‌های ارتفالت و اوورکارنت هستن. توی حفاظت‌های پشتیبان به دنبالشون هستیم. این حفاظت‌های اصلی بودن. اگر بخوایم با هم مرور کنیم، به کنترل یونیت، حفاظت‌های مکانیکی ترانس، به انضمام حفاظت دیفرانسیل، REF دو سمت ترانس و ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر. این سمت هم TCS و 94 یا های اسپید تریپ ریلی توی حفاظت‌های اصلی در نظر گرفته شدن. دقت بکنید، قبلا هم توضیح دادم توی ویدئویی که لینکش گوشه سمت راست تصویر هست مربوط به جلسه قبلی عرض کردم که ما برای سطوح ولتاژ بالا معمولاً 2 تا تریپ کویل داریم. خب میریم حفاظت‌های باز 400 کیلوولت همین ترانس رو با هم نگاه میکنیم، علاوه بر همون حفاظت‌های مکانیکی که توضیح دادم خدمتتون توی حفاظت اصلی هست. توی حفاظت‌های پشتیبان هم باز در نظر گرفتیم. به انضمام خروجی این رله 5P20 که اینجا هست، بله اینجا، این عذرخواهی میکنم CT با کلاس 5P20 برای حفاظت‌های جریانی اوورکارنت و ارتفالت در نظر گرفته شده. اگر همین مسیر رو دقت بکنید، تست پوینتاش که داخل تابلو LCC هست و در حفاظت‌های پشتیبان یا ساب 2 BSC-05 به علاوه R15 این 50-51 رو میبینید که اوورکارنت هست و 50N و 51N که ارتفالت و به همراه ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر در داخل رله 7SJ64 قرار داده شدن، به علاوه 3 تا حفاظت دیگه‌ای که در رله 7VK61 رله زیمنسی قرار داده شده. CBF هست یا سرکت بریکر فیلیر. شورت زون رو داریم، به علاوه پل دیسکوردنس که 2 تا حفاظت خود کلید هستن. پل دیسکوردنس در واقع مربوط به تایمینگی هست که پل های کلید وصل میشن یا میخوان قطع بشن، و شورت زون هم ناحیه ددی هست که بین CT و کلید وجود داره و این هم یکی از حفاظت‌های پشتیبان هست که توی بی 305 یعنی سمت 400 کیلوولت ترانسفورماتور قرار دادن. همچنین فیوز فیلیر در حفاظت‌های پشتیبان هست که قبلا توضیح دادم راجع به فیوز فیلیر. و در پایین باز AVR رو مشاهده می‌کنید که توی تابلوی 2 تا تابلو AVR داریم برای این پست. AVR 1 برای بانک ترانسفورمری 1 هست که کنترل اتوماتیک ولتاژ ترانسفورماتور رو در سمت 132 کیلوولت به عهده داره و خدمت شما عرض کنم که فیوز فیلر هم به همین ترتیب به انضمام پلاکوت و TCS و CCS که میبینید که حفاظت مربوط به کویل کلوز سمت 400 کیلوولت این ترانسفورماتور در حفاظت‌های پشتیبان در نظر گرفته شده. یعنی چیزی که برای ما اهمیت داره همیشه تریپ هست و به خاطر همین 2 تا کویل تریپ در نظر میگیریم، ولی برای وصل شدن یه دونه کویل، اون هم توی حفاظت‌های پشتیبان هست. خب این حفاظت‌های اصلی و پشتیبان سمت 400 کیلوولت بود که توی این 2 تا تابلوی R14 و R15 از B305 قرار داده شدن و تابلوی کنترلی هم C+W3 هم در حقیقت BCU و حفاظت سینکرونایزینگ توش در نظر گرفته شده. و اگر پایین تر هم بریم دیگه چیز خاصی توی تابلوی کنترلی نیست. میریم تابلوهای
132 کیلوولت رو هم یه نگاهی بهش میندازیم. همین توضیحات هست، فقط تنها چیزی که اینجا اضافه داره توی این بی به یه شماره به یه E13 اگر دقت بفرمایید فقط یه حفاظت دیگه‌ای 59 N هست که توی در حقیقت برای CVT به یه E13 در نظر گرفته شده، ولی بقیه حفاظت ها مشابه سمت 400 کیلوولت هست که با هم دیگه بیا نگاهی بهشون میندازیم. خب اینهایی که با حرف C هستن 400 کیلوولت هستن، میریم سراغ اونهایی که با حرف E هستن مربوط به سمت 132 کیلوولت. تابلوی E13 علاوه LCC، تابلوی LCC رو اگر بیایم اینجا نگاه بکنیم میبینید که یه CT اندازه‌گیری با کلاس 2 FS5 و 10 ولت آمپر بردنش هست در نظر گرفته شده برای تغذیه البته اینجا اشتباه بست کرده در حقیقت، اگر درست بگم خروجی این CT سوم هست که این رو اشتباه تو این نقشه مشخص کرده. خروجی این CT از بالا اگر بشماریم CT سومی هست. این CT باید خروجیش می اومد و به کنتورهای MK6E و EMI 90 میرفت. این نقشه اینجاش این ایراد داره. این خروجی پس CT 2 FS5 باید می اومد اینجا میرفت به این به تابلوی پلاس Q2 و همچنین به تابلوی E13 پلاس LCC و کنتورهای EMI 90 و MK6E رو در این دو تا تابلو تغذیه می کرد. از طرفی برای اندازه‌گیری توانها نیازمند ولتاژ هم هستیم که خروجی این دو تا فیوز F311 در تابلو E13 علاوه LCC رفته به کنتور EMI 90 و همچنین F321 هم به تابلوی پلاس Q2 رفته و این کنتور MK6E رو توی این تابلو تغذیه کرده. ورودی‌های جریانیش رو هم که عرض کردم. این پس 87B و به همراه CBF و شورت زون اینها توی حفاظت، فقط دقت بکنید که اینجا دیگه تابلوی حفاظتی و کنترلی که برای این بی در نظر گرفته شده یکی هست، برخلاف سمت 400 کیلوولت که یه حفاظت پشتیبان، یه حفاظت اصلی داشتیم که 305 به علاوه R14 بود، حفاظت پشتیبان 305 به علاوه R15 بود و یک تابلو کنترلی داشتیم. اما تمام اینها، این سه تا تابلویی که توی 400 هست، همه اینها تجمیع شده توی در سمت 132 کیلوولت تجمیع شده در تابلوی E13 به علاوه RW، یعنی R نشانه حفاظتی هست و W هم کنترلی هست. یعنی شما BCU رو، رلی BCU رو توی این تابلو میبینید. همچنین اوورکارنت و ارت فالت ها و ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر و فیوز فیلیر، ورودی های جریانی که براش در نظر گرفته شده. اگر دقت بکنید چون ارت فالت اینجا داریم، حتما نیاز داریم به این CT. ببینید دوتا در واقع یک CT هست حالا با دوتا خروجی. از این CT حالا سمت 400 رو بگم، بعدم سمت 132 رو عرض میکنم. این CT استفاده شده برای REF و این یکی هم این خروجی برای ارت فالت در سمت 400. همچنین در سمت 132 کیلوولت هم این خروجی برای REF و این هم برای 50N و 51N استفاده شده که اگر دقت بفرمایید میبینید که در تابلوی E13
در تابلوی E13 سمت 132 علاوه RW به عنوان یکی از ورودی‌های رلی 7SJ64 در نظر گرفته شدن و یک ورودی ولتاژی هم بهش دادیم به خاطر اینکه آندر و اوور ولتیج رو ببینه و همچنین باید 5P20 بهش میرفت که حالا اشتباهاً CT پایین رو که CT اندازه‌گیری هست توی این شماتیک در نظر گرفته و به عبارتی سمت حفاظت‌های سمت 132 کیلوولت همونها هستن ولی تجمیع شدن. فقط دقت بکنید که ما یک رله دیفرانسیل قرار میدیم برای ترانس و دو سمت کلیدهای دو سمت رو فرمان قطع بهشون میده. یعنی حفاظت دیفرانسیلی که اینجا توی 305 به R14 بود به عنوان حفاظت اصلی ترانسفورماتور، کار سمت 132 رو هم انجام میده و فرمان خواهد داد به کلید این بی E13 و ترانس از دو سمت چنانچه فالت داشته باشیم و حفاظت دیفرانسیل اون رو دیتکت بکنه یا همچنین REF همه اینها تجمیع شدن. اینجا هم جلوتر عرض کردم 87NL برای REF سمت 132 کیلوولت هست و اینها تجمیع شده هست. به خاطر همین شما دیگه این رو توی تابلوی E13 نمی بینید. حفاظت های بعدی هم که توی سمت 132 کیلوولت هست، حفاظت های اصلی که براش در نظر گرفته، باز دو تا کویل دقت بکنید اینجا ما داریم برای سمت 132 کیلوولت که تریپ کویل اول توی حفاظت مین و تریپ کویل دوم توی بکاپ استفاده میشه و CCS یا کلوز کویل هم در حفاظت بکاپ هست. حفاظت های الکتریکی و همچنین اندازه‌گیری که اینجا بود برای این ترانسفورماتور با هم دیگه بررسی کردیم. امیدوارم این نکات به دانش شما عزیزان اضافه کرده باشه. اگر اینطور هست حتما ویدیو رو لایک کنید و لینک این ویدیو رو هم برای دوستانتون بفرستید. ممنون میشم از این بابت. تنها کاری که فکر میکنم و انتظاری که از شما دوستان دارم همین هست، به خاطر اینکه سئو این کانال بالا بره. حقیقتا تایم زیادی صرف به تهیه این ویدیوها میشه، از نکات فنی گرفته و ادیت ویدیوها و آپلودش و از این بابت که همیاری میکنید سپاسگزار هستم. تا ویدیو بعدی شما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.